پس از تقریبا 6 ماه اول که کودک تنها با شیر سیر می شود، وقتی شروع غذادهی ایلوگی می رسد. در تاجیکستان معمول است که کودکان را با شوربه‌های سبک، آووکاهای میوه و سبزیجات محلی غذا دادن آغاز میکنند. مثلا آووکای کدو، سبزی، سیب یا کشک برای شروع خوب است. مهم آن است که غذاهای ایلوگی نرم و بی نمک و شکر باشند و هر نوع را آهسته آهسته به کودک شناس کنید. در یک وقت تنها یک نوع غذای نو را بسنجید تا رژه هاضمه کودک تدریجاً عادت کند و اگر تصادفاً آلرژی پیدا شود دانید از چی می باشد. به غذای کودک خردسال نمک و قند علاوه نکنید، زیرا گرده های کودک هنوز ناپخته اند و نمی توانند زیادتی نمک را کارکرد کنند. همین طور شیرینی های صنعی نیز به آنها نالازمند. بهتر است طعم میوه های طبیعی را هنوز در آوان کودکی بچشد تا ذوق غذاهای سالم در آنها تشکل یابد. کودکان عادتا در این سن و سال غذاها را برای خود مالیده بازی میکنند. این جزئی طبیعی آموزش آنهاست. با صبر و خوشحالی آنها را هنگام خوردن دستگیری کنید، حتی اگر نصف خوراک را ریزانند هم. شما از کدام خوراک محلی همچون غذای ایلوگی برای کودک خود آغاز کردید و چرا؟ شرح شما را انتظاریم. سرپرست برنامه ما شرکت لیندوید می باشد. لیندوید با ویتامین د، قطره از ویتامین آفتاب.